سلام، خوش اومدید به این جلسه از کلاس نظریه بازی ها. جلسه قبل من به کمک بازی معمای زندانی سعی کردم که مفهوم کلی بازی رو معرفی بکنم و امیدوارم که یک احساس خوبی شما به دست آورده باشید از تفاوت بازی با تصمیم گیری های تک نفره و اینکه چطور تصمیم گیری دیگر افراد هم روی سودی که من به دست میارم یا نتیجه نهایی که من از اون بازی میگیرم، از اون تصمیم میگیرم اثر داره. امروز من میخوام بازی رو به صورت کاملا رسمی تعریف بکنم و بگم که بازی متشکل از چه اجزایی هست. خب پس بذارید شروع بکنیم. یک بازی یا یک بازی استراتژیک متشکل از سه جزء اصلی. جزء اول بازیگرها. خب یعنی دیگه خیلی مشخصه، یعنی بازی من باید بازیگر داشته باشه. جزء دوم مجموعی هست از اکشن ها. من حالا انگلیسیشو می نویسم، فارسیش هم میتونیم بگیم عمل ها. خب که این یک مجموعه است، یعنی مجموعه ای از عمل ها که برای هر بازیگر میتونه یعنی باید برای هر بازیگر تعریف بشه. یعنی بازیگرها میتونن اکشن های مختلفی از خودشون نشون بدن و در نهایت بازی دارای یک ترجیحاتیه، به این معنی که هر بازیگر به روی خروجی های ممکن اون بازی ترجیحات گوناگونی داره که اینو در خیلی از کتاب ها با پیاف یا پیاف فانکشن نشون میدن، یعنی تابع نتیجه نهایی. خب اگر الان این یک مقداری براتون گنگه، که حتما گنگه، چند لحظه صبر میکنید، من سعی میکنم با یک مثال این رو شفافتر بکنم. خب بگذارید من یک مثال خیلی شبیه مثالی که در جلسه قبل با هم دیدیم بگم، اما در حقیقت چارچوب متفاوت، به این معنی که دو تا شرکت در بازار وجود دارن، شرکت یک و شرکت دو، و این دو تا شرکت هر کدوم میتونن قیمت کالاشون رو تعیین بکنن و کالایی که تولید میکنن خیلی شبیه هم است. شرکت یک میتونه قیمت بالا تعیین بکنه یا قیمت پایین، و شرکت دو هم میتونه قیمت بالا تعیین بکنه یا قیمت پایین. خب اگر شرکت یک قیمت بالا تعیین بکنه و شرکت دو هم قیمت بالا تعیین بکنه، هر دو سود نسبتا خوبی میبرن. یعنی شرکت یک 1000 تا به دست میاره و شرکت دو هم 1000 تا. این اونی که بالا می نویسم یا سمت چپ می نویسم سودی هست که شرکت یک به دست میاره، اونی که پایین یا سمت راست می نویسم سودی هست که شرکت دو به دست میاره. اما اگر شرکت یک قیمتشو بالا بذاره و شرکت دو بیاد قیمتشو بیاره پایین، چه اتفاقی می افته؟ اتفاقی که می افته اینه که همه مشتری ها فقط از شرکت دو خرید میکنن و به همین دلیل شرکت یک خیلی سودش کم میشه، مثلا میشه 200 تا یا مثلا 200 میلیون تومان، و شرکت دو که قیمت رو پایین تعیین کرده سودش میره بالا، مثلا میشه 1500 یا مثلا 1.5 میلیارد تومان، حالا این واحدش هر چیزی میتونه باشه. و به عکس اگر شرکت یک قیمت رو پایین تعیین کنه در حالی که شرکت دو بالا تعیین کرده، شرکت یک خیلی سود زیادی میکنه چون همه از اون خرید میکنن و شرکت دو خیلی سود کمی میکنه. و اگر هر دو قیمت رو پایین تعیین بکنن، مشتری ها به صورت کاملا تصادفی نصف نصف از این دوتا خرید میکنن و هر کدوم یک سود مثلا 600 میلیونی به دست میارن. اما واضحه که سودی که هر دو از قیمت پایین به دست میارن، یعنی 600، کمتر است از سودی که هر دو از قیمت بالا به دست میارن. خب و من اینجا دارم فرض میکنم که تقاضای بازار تابعی از قیمت نیست، یعنی تقاضا یک چیزیه که ثابته، مثلا این یک کالاییه که حتما مردم میخوان اون رو بخرن. خب بیایید ببینیم که عناصر این بازی طبق این تعریف کاملا رسمی بازی چه چیزهایی هست. خب یک، بازیگرهای این بازی کیا هستن؟ آره، پس یک، بازیگرهای این بازی شرکت یک و شرکت دو هستن. خب پس ما عنصر اول بازی رو شناختیم. دو، اکشن ها، یعنی هر بازیگر چه تصمیم هایی میتونه بگیره. در این مثال تصمیم هر دو بازیگر یکیه مجموعش، یعنی هر دو با یک مجموعه انتخاب بین بالا یا پایین مواجه هستن، یعنی قیمت رو میتونن بالا تعیین کنن یا پایین تعیین کنن. و سه،
این بخش بخشیه که معمولا ما بیشتر باهاش باید کلنجار بریم تا به دست بیاریم، اما در این مثال راحت تره به این دلیل که ما باید تعیین کنیم ترجیحات هر بازیگر روی خروجی ها چی هست. یعنی اگر خروجی بالا و بالا رخ بده، یعنی این حالت، من اسمشو میذارم 1، و یا اگر بالا و پایین رخ بده یعنی این حالت 2، و یا اگر این حالت رخ بده 3 و این حالت رو اسمشو میذارم 4، بازیگر شماره 1 کدومو بیشتر از همه دوست داره؟ خب بازیگر شماره 1 اونی رو بیشتر از همه دوست داره که بیشتر از همه سود میکنه، که این نقطه سوم هست. پس بازیگر شماره 1 ترجیحاتش اول از همه 3 هست، بعدش 1 رو ترجیح میده چون توش 1000 تا به دست میاره، بعدش 4 رو ترجیح میده و 2 رو هم از همه کمتر علاقه داره. خیلی هم واضحه چون خیلی سود کمی میکنه. بازیگر شماره 2 هم به همین نحو اول از همه 2 رو ترجیح میده چون اینجا 1500 تا به دست میاره، بعدش 1 رو ترجیح میده، بعدش 3 رو ترجیح میده، ببخشید 4 رو ترجیح میده چون 600 تا به دست میاره، و بعد هم 3 رو. خب پس این هم شد بخش سوم این بازی. ما الان این بازی رو که حالا الان من سعی میکنم تحلیلش هم بکنم و ببینید که چقدر شبیه بازی پریزونرز دیلما هست، کاملا تونستیم عناصرش رو بشناسیم. یعنی من هم میدونم بازیگرهای این بازی کیان، هم میدونم چه اکشن های هر کدوم میتونن صورت بدن، چه عمل هایی، و هم ترجیحات هر کدوم رو حول تمام خروجی های ممکنه بازی میدونم. اما تحلیل این بازی جز مبحثی که من میخواستم این جلسه صحبت کنم نیست، اما بذارید در یک دقیقه راجبش حرف بزنم. این درست مثل بازی هفته قبل، جلسه قبل هست. اگر بازیگر دوم بالا رو انتخاب بکنه، یعنی قیمتش رو بالا تعیین کنه، بازیگر اول اگر بالا تعیین کنه 1000 تا به دست میاره، و اگر پایین تعیین کنه 1500 تا. پس در این حالت به نفعشه که قیمتش رو پایین تعیین کنه. خب حالا اگر بازیگر دوم پایین رو انتخاب بکنه، بازیگر اول اگر بالا رو انتخاب بکنه 200 تا به دست میاره، شرکت اول 200 میلیون تومان سود میکنه، و اگر قیمت پایین رو انتخاب بکنه 600 میلیون تومان، پس به نفعشه که باز هم پایین رو انتخاب بکنه. پس مستقل از رفتار شرکت دوم، شرکت اول قیمتش رو میاره پایین، و به همین دلیل شرکت دوم هم مستقل از رفتار شرکت اول قیمتش رو میاره پایین و قیمت پایین رو انتخاب میکنه، و در این صورت خروجی 4 در بازار حاصل میشه که 600 و 600 هست. در حالی که اگر این دو شرکت با همدیگه یک گروه تشکیل میدادن، مدیر عاملاشون میشستن با هم صحبت میکردن و به توافق میرسیدن، هر دو میتونستن بالا رو انتخاب بکنن و هر دو بیشتر سود بکنن، اما این کار رو نکردن، و به دلیل اینکه هر کدوم خواست اون یکی رو دور بزنه یک جورهایی، قیمت پایین و پایین پدید اومد و ما در این نقطه قرار میگیریم. البته اینجا یک نکته هست، اینکه این شرکت ها در این بازار حالا وجود دارن. اگر این بازی که من الان تحلیل کردم فقط مال یک روزه، یعنی این شرکت ها انگار یک روز متولد میشن، تصمیم میگیرن و میرن، اما اگر شرکت ها در بازار در دراز مدت وجود داشته باشن، در این صورت امکان این که با هم پای میز مذاکره بشینن و به تدریج یاد بگیرن که میتونن با هم دیگه کارهایی بکنن که قیمت بره بالاتر وجود داره، که اون خوب تر بحث بازی های پویا ما فکر میکنم چند ماه دیگه یا حداقل 20 تا ویدئوی دیگه بهش خواهیم رسید، که یکی از زیباترین بحث‌های نظریه بازی هاست. خب من فقط یک مثال خیلی سریع دیگه هم از یک بازی بگم. شما مثال معروف انتخابات رو در نظر بگیرید. خب انتخابات یک بازیه و من میخوام عناصر این بازی رو برای شما معرفی بکنم، در حقیقت شما میتونید بیاید با هم بهش فکر کنیم. بازیگرهای انتخابات، فرض کنیم که مثلا دو نفر کاندید شدن برای ریاست جمهوری و بازیگرهای این انتخابات مردمی هستن که میرن رأی میدن. خب پس بازیگرهای انتخابات میشن مردم. اکشنی که این مردم میتونن صورت بدن اینه که رأی بدن، یعنی انتخاب کردن کاندیدای مورد نظرشون. میتونن به هر کسی دوست دارن رأی بدن یا اصلا رأی ندن یا رأی سفید بدن، همش ممکنه. و ترجیحات در حقیقت ترجیحات مردم هست روی کاندیداهای مختلف، یعنی یک نفر کاندیدای 1 رو به 2 ترجیح میده، یک نفر 2 رو به 1 رو،
و نتیجه این بازی به وضوح تابعی از تصمیم دیگران هم هست برای هر کدوم از افراد و فقط اکشن من نیست که تعیین میکنه چه کسی انتخاب میشه. و این هم یک مثال خیلی معروف از بازیه. خب برای این جلسه کافیه، من فقط خواستم عناصر اصلی بازی رو خیلی کوتاه و با یک مثال معرفی بکنم. در ویدئوی بعد احتمالاً میریم سراغ مفهوم تعادل در بازی‌ها که شروع بکنیم حل کردن مثال‌های بسیار هیجان‌انگیزی از نظریه بازی. پس فعلاً خداحافظ.